به نام خدا. سلام عرض می‌کنم خدمت شما دانشجویان عزیز. من محمد رضا جعفری هستم، مدرس کتاب فوکس آن وکابولری 1 و دانشجوی دکتری آموزش زبان انگلیسی. Star Trek Technology. One of the most successful science fiction programs of all time is Star Trek. یکی از موفق ترین برنامه‌های علمی تخیلی در طول زمان مجموعه سفر ستاره‌ای هست. The original television series was first broadcast from 1966 to 1969. برنامه تلویزیونی اولیه از سال 1966 تا 1969 پخش شد. This sparked the Trekkie phenomenon, with a total of 6 television series and 11 movies as of 2009. که این باعث به وجود آمدن ترکی در حقیقت به طرفداران فیلم استار ترک میگن. که این در حقیقت باعث به وجود آمدن پدیده ترکی شد با مجموع 6 سریال تلویزیونی و 11 فیلم در سال 2009. A large part of Star Trek's ongoing popularity with science fiction fans is the futuristic gadgets found in the various episodes. قسمت مهمی از محبوبیت پیوسته سریال سفر ستاره‌ای در میان علاقه‌مندان به برنامه علمی تخیلی دستگاه‌های آینده نگرانه‌ای بود که در قسمت‌های متفاوتی از اون پیدا می‌شد. Although transporters, time travel machines and the like are not currently feasible, اگرچه وسایل حمل و نقل، ماشین سفر در زمان و امثال آنها در حال حاضر امکان پذیر نیستند، other equipment seems viable and may be developed during our lifetimes. دیگر تجهیزات به نظر می‌رسد که عملی باشند و ممکن است که در طول زندگی ما توسعه پیدا کنند. Consider the advanced hologram technology on the ship's holodecks, which allowed characters to create simulated realities. در نظر بگیرید تکنولوژی پیشرفته هولوگرام رو در اتاقک کشتی. در حقیقت هولودک رو به اتاقهای شبیه سازی مجازی میگن که فیلمنامه‌ها و محل‌ها رو اونجا بارگذاری میکنن که اجازه میده به شخصیت‌ها که واقعیت‌های شبیه سازی شده‌ای رو خلق کنند. Scientists are working to develop similar technology today and teleimmersion is one such application. دانشمندان در حال حاضر در حال توسعه تکنولوژی مشابهی امروزه هستند و تلایمرژن رو میشه در حقیقت امکان حضور از راه دور معنی کرد و امکان حضور از راه دور یکی از این کاربردها هستش. Teleimmersion will create a simulated virtual room that allows people to come together and interact without leaving their own physical location. امکان حضور از راه دور یک اتاق مجازی شبیه سازی شده ای رو به وجود میاره که به افراد اجازه میده که دور هم جمع بشن و با هم در تعامل باشن بدون ترک کردن مکان فیزیکی خودشون. In fact, many of the Star Trek technologies that seemed dubious or impossible only a few decades ago now are available for use in the real world. در حقیقت تعداد زیادی از تکنولوژی‌های مجموعه سفر ستاره‌ای که به نظر شک برانگیز و غیر ممکن می‌رسید در چندین دهه قبل در حال حاضر در دسترس برای استفاده در دنیای واقعی هستند. Probably the most notable of these gadgets was the handheld flip-open communicator, often used by Captain Kirk to summon help when he and his crew were in danger on some alien world. احتمالاً برجسته ترین این دستگاه‌ها ارتباط گیرنده بازشوی جیبی بود که اغلب توسط کاپیتان کرک استفاده می‌شد برای احضار کمک هنگامی که او و خدمه‌اش در خطر بودند در یک دنیای بیگانه. It allowed portable and lightweight communication wherever a person was. که اون اجازه یک ارتباط قابل حمل و سبک رو میداد هر کجایی که یک شخص حضور داشت. The appearance of this device started Martin Cooper and his team at Motorola thinking about how to develop a mobile phone. باعث شد که مارتین کوپر و تیمش در موتورولا فکر بکنن درباره اینکه چطور یک تلفن همراه رو ارتقا بدن یا گسترشش بدن. The first mobile phones were hardly convenient. تلفن‌های همراه اولیه به سختی راحت بودند یا رایج بودند. They weighed 2.2 pounds
آنها 2.2 پوند وزن داشتند and the batteries allowed only 35 minutes of talk time. و باتری ها تنها اجازه 35 دقیقه از صحبت کردن رو میدادند. However, once the technology was introduced, it advanced and miniaturized until it was developed into the small cell phones we have today. اگرچه هنگامی که اون تکنولوژی معرفی شد، پیشرفت کرد و کوچک شد تا اینکه توسعه پیدا کرد به تلفن‌های همراه کوچکی که ما امروزه داریم. Which not only allow voice communications, but also allow access to all of the textual and graphic reaches of the internet. که نه تنها اجازه ارتباط صوتی رو به ما میده، بلکه اجازه دسترسی به منابع متنی و گرافیک اینترنت رو هم به ما میدهد. As a result, cell phones are now commonplace. در نتیجه، موبایل ها در حال حاضر رایج هستند. With at least 85% of adults in the US and the UK owning one. با حداقل 85% از افراد بزرگسال در آمریکا و بریتانیا که یک دونه از اون رو دارند. A number of other electronic devices from Star Trek are also now commonplace. میگه تعدادی از دیگر ابزارهای الکترونیکی از سفر ستاره‌ای در حال حاضر رایج هستند. Many of the Star Trek computerized gadgets feature touch screens, including the Starship Enterprise's controls. خیلی از گجت‌های کامپیوتری سفر ستاره‌ای ارائه می‌دادند صفحه‌های لمسی رو که شامل کنترل‌های سازمانی سفینه‌شون بود. Nowadays, touch screens appear on everything from cell phones to smart refrigerators. در حال حاضر صفحه‌های لمسی ظاهر می‌شوند برای هر چیزی از تلفن‌های همراه تا یخچال‌های هوشمند. Our modern e-book readers and Blackberries were also foretold by the small computerized tablets that the Star Trek crew used for reading and storing data. کتابخوان‌های الکترونیکی مدرن ما و بلکبری ها پیشگویی شده بودند توسط تبلت‌های کامپیوتری کوچکی که خدمه استار ترک استفاده می‌کردند برای خواندن و ذخیره اطلاعات. And just as the Star Trek crew could always find its location when on missions to foreign planets by using scanners و درست هنگامی که خدمه استار ترک یا سفر ستاره‌ای میتونستن همیشه پیدا کنن لوکیشنشون رو هنگامی که در یک مأموریت در یک سیاره بیگانه بودند با استفاده از اسکنرها، we can now do this on Earth by using a GPS, Global Positioning System device. ما میتونیم الان این کار رو در زمین انجام بدیم با استفاده از یک دستگاه GPS. Some of the medical technologies on Star Trek have also become reality. برخی از تکنولوژی‌های پزشکی در سفر ستاره‌ای هم تبدیل به واقعیت شدند. In the show, brain surgery was performed by attaching a gadget to someone's head. در نمایش، جراحی مغز انجام می‌شد با اتصال یک دستگاه به سر یک شخص. Which healed internal injuries without cutting into the brain. که درمان می‌کرد آسیب‌های داخلی رو بدون برش زدن یا بدون باز کردن مغز. There is now a similar procedure called gamma ray surgery. در حال حاضر یک روش مشابه وجود داره که نامیده می شود جراحی اشعه گاما. Where a number of beams of gamma radiation are precisely focused at a single target, for example a brain tumor. که تعدادی از پرتوهای اشعه گاما به طور دقیق متمرکز میشن روی یک هدف مشخص، برای مثال یک تومور مغزی. This dissolves and eliminates the diseased area. که این قسمت بیماری را حل کرده و از بین میبرد. Since the procedure is non-invasive, there is little pain and much less chance for infection. از آنجا که این پروسه غیر تهاجمی است، درد کمتر و احتمال کمتری برای عفونت وجود دارد. Star Trek doctors also diagnose patients using the versatile handheld three-quarter scanners. پزشکان سفر ستاره‌ای همچنین با استفاده از اسکنرهای سه‌گانه جیبی چند منظوره برای تشخیص بیماری بیماران استفاده می‌کردند. In fact, the Star Trek tricorder seemed to do everything from checking a planet's atmosphere to diagnosing a broken engine. در حقیقت سه‌گانه‌های دستگاه سه‌گانه سفر ستاره‌ای به نظر می‌رسید که همه کار انجام دهد.
از چک کردن شرایط اتمسفری یک سیاره تا تشخیص یک موتور خراب. Modern patients are scanned in essentially the same way. بیماران امروزی اساساً به روش مشابهی اسکن می‌شوند. By magnetic resonance imaging, MRI, and CAT scans. با تصویربرداری رزونانس مغناطیسی یا همون MRI و اسکن CAT. Although the equipment is much larger than a handheld device. اگرچه که تجهیزات بسیار بزرگتر از یک دستگاه دستی هستند. Even the crusty Dr. McCoy would be impressed. حتی آقای دکتر مکوی بداخلاق هم ممکنه که تحت تاثیر قرار بگیرن. Another Star Trek technology that appears to be within reach is the universal communicator. دیگر تکنولوژی سفر ستاره‌ای که به نظر می‌رسد که در دسترس باشد، پیامرسان جهانی است. A number of translators already are available on the internet. تعدادی از مترجمان در حال حاضر در اینترنت در دسترس هستند. And they do a fair, although far from perfect job of translating written texts. و آنها یک کار منصفانه که البته فاصله دارد از عالی بودن از ترجمه متن‌های نوشتاری را انجام می‌دهند. But translating a speech is much more difficult. اما ترجمه گفتار خیلی سخت‌تر هست. People speak with a wide variety of dialects and accents. مردم صحبت می‌کنند با یک گستره وسیعی از گویش‌ها و لهجه‌ها. Which current voice recognition systems simply cannot cope with. که سیستم‌های شناسایی صدای موجود نمی‌توانند به راحتی با آنها کنار بیان. For the best results, برای بهترین نتیجه‌ها, the software must be trained to each speaker's individual voice. نرم افزار باید به صدای هر یک از صحبت کنندگان آموزش داده شود. However, improvements gradually are being made, and it may be years rather than decades before sufficiently powerful voice recognition software makes simultaneous oral translations possible. اگرچه پیشرفت‌هایی به تدریج در حال انجام هستند و ممکن است که سالها به جای دهه‌ها کافی باشد برای درست کردن سیستم شناسایی صدای قدرتمند که بتواند ترجمه همزمان را ممکن سازد. With advances such as these, با چنین پیشرفت‌هایی it is fair, exciting and perhaps a bit frightening to ask. منصفانه، هیجان انگیز و شاید یک مقدار ترسناک باشد که بپرسیم How far behind can Mr. Spock's telepathic mind-meld communication be? که چقدر از ارتباط آمیخته ذهنی تلپاتیک آقای اسپوک ما عقب‌تر هستیم. Word number 1. Accent. Accent. یک اسم هست به معنای لهجه. A way of pronouncing the words of a language that shows which country, area, or social class a person comes from. به عنوان مثال, she spoke English with an accent. او انگلیسی را با لهجه صحبت می کرد. Word number 2. Battery. Battery. یک اسم هست به معنای باتری. An electric that provides a supply of electricity for something such as radio, car, or toy. به عنوان مثال, a battery is not supplied with this product. باتری با این محصول ارائه نمی شود. Supply به معنای ارائه شدن هستش. Word number 3. Convenient. Convenient. یک صفت هست به معنای آسان و یا مناسب. Useful, easy or quick to do, not causing problems. که مترادف‌های این کلمه عبارتند از کلمات handy, practical و useful. به عنوان مثال, It's very convenient to pay by credit card. یعنی پرداخت با کارت اعتباری بسیار راحت است. برای بررسی کلمات همخانواده convenient همونطور که می‌بینید این کلمه ریشه فعلی نداره. و ریشه اسمیش برابر هست با کلمه convenience به معنای راحتی. خود این کلمه صفت هستش و راحت قیدی هم بهش پسوند الوا اضافه شده. conveniently یعنی به طور راحت. Word number 4. Cope. Cope. یک فعل هست به معنای از پس چیزی برآمدند که معمولاً حرف اضافه with میگیره. Cope with. To deal successfully with something difficult. که معادل های این کلمه برابرند با handle, deal with و manage. به عنوان مثال,
He wasn't able to cope with the stresses and strains of the job. یعنی او نمیتوانست با استرس ها و فشارهای شغلی کنار بیاید. Word number 5. Crew. Crew یک اسم هست به معنای خدمه، پرسنل، کارکنان. A group of people with special skills who work together. به عنوان مثال, none of the passengers and crew were injured. یعنی هیچ یک از مسافرین و خدمه آسیبی ندیدند. کلمه injured خودش یک صفت است به معنای آسیب دیده. Word number 6. Dialect. Dialect یک اسم هست به معنای گویش که معادل انگلیسیش هم برابر است با a form of a language that is spoken only in one area with words or grammar that is slightly different from other forms of the same languages. به عنوان مثال, they speak a southern dialect of French. یعنی آنها به گویش جنوبی فرانسوی صحبت می کنند. Word number 7. Dissolve. Dissolve یک فعل هست به معنای حل کردن. To make a solid become part of a liquid. یعنی تبدیل یک شیء جامد به حالت مایع. که مترادفهای این کلمه برابر هستند با melt, liquefy و soften. به عنوان مثال dissolve the tablets in water. یعنی قرص را در آب حل کن یا حل کنید. Word number 8. Dubious. Dubious یک صفت هست به معنای مشکوک. Not certain and slightly suspicious about something. که مترادفهای این کلمه برابر هستند با doubtful, questionable و unpromising. به عنوان مثال I was pretty dubious about the whole idea. یعنی من در مورد کل ایده کاملا مشکوک بودم. برای بررسی کلمات همخانواده dubious همونطور که می‌بینید این کلمه ریشه فعلی نداره. در حالت اسمی برابر است با کلمه dubiousness به معنای شک و یا تردید. و خود این کلمه در حالت صفت وجود داره و حالت غیریش هم برابر است با dubiously. Dubiously یعنی به طور مشکوک. Word number 9. Feasible. Feasible یک صفت هست به معنای محتمل و یا ممکن. That is possible and likely to be achieved. که مترادفهای این کلمه برابر هستند با practical, workable و possible. به عنوان مثال It's not feasible to manage the business on a part-time basis. یعنی مدیریت کسب و کار به صورت پاره وقت امکان پذیر نیست. با بررسی کلمات همخواننده feasible همونطور که ملاحظه می‌کنید باز همین کلمه ریشه فعلی نداره. در حالت اسمی برابر است با کلمه feasibility به معنای امکان و یا شدنی بودن. خود کلمه feasible به معنای ممکن هستش و کلمه feasibly هم قید هست به معنای در صورت امکان. Word number 10. Flip. Flip یک فعل هست به معنای ضربه ناگهانی. To move something with a quick sudden movement so that it is in a different position. به عنوان مثال He flipped the lid open and looked inside the case. یعنی او در را با یک ضربه ناگهانی باز کرد و به داخل جعبه نگاه کرد. Word number 11. Global. Global یک صفت هست به معنای جهانی. Covering or affecting the whole world. که مترادفهاش برابر هستن با کلمات international, long scale و worldwide. به عنوان مثال The commission is calling for a global ban on whaling. یعنی این کمیسیون خواستار ممنوعیت جهانی شکار نهنگ است. با بررسی کلمات همخواننده global همونطور که مشاهده می‌کنید ریشه فعلیش برابر است با کلمه globalize. globalize به معنای جهانی سازی کردن. و ما دو تا اسم براش داریم. اسم اول globe به معنای دنیا و یا کره و globalization به معنای جهانی سازی هست. صفتش هم که خود کلمه global هست و در حالت قیدی هم میگیم globally. globally به معنای در سطح جهانی. Word number 12. Graphic. Graphic یک صفت هست به معنای گرافیک. Connected with or including drawing, printing or designing.
به عنوان مثال he is a perfect graphic designer یعنی او یک طراح گرافیک کامل است. با بررسی کلمات همخانواده گرافیک همونطور که میبینید این کلمه ریشه فعلی نداره. حالت اسمش برابر است با کلمه گرافیکس به معنای گرافیک و ما 2 صفت براش داریم که کلمه اول گرافیک به معنای گرافیکی هست و کلمه دوم گرافیکال. کلمه گرافیکال بیشتر در معنای برداری استفاده میشه و در حالت قیدی هم میگیم graphically یعنی به طور برداری، به طور گرافیکی. Word number 13 magnetic یک صفت هست به معنای مغناطیسی. Capable of attracting iron objects. به عنوان مثال The block becomes magnetic when the current is switched on. یعنی بلوک با روشن شدن جریان مغناطیسی می شود. در بررسی کلمات همخانواده مگنتیک همونطور که میبینید ریشه فعلیش برابر است با کلمه magnetize یعنی مغناطیسی کردن. در حالت اسمی هم 3 اسم داریم. مگنت به معنای آهنربا، مگنتیزم به معنای مغناطیس یا یه جوری خاصیت آهنربایی و مگنتیزیشن به معنای قطبی سازی کردن، به معنای قطبی سازی هستش. در حالت صفت هم که گفتیم کلمه مگنتیک رو داریم و در حالت قیدی هم کلمه magnetically یعنی به صورت آهنربایی. Word number 14 mission یک اسم هست به معنای مأموریت. An important job that involves traveling somewhere. به عنوان مثال They went on a mission last week یعنی آنها هفته گذشته به یک مأموریت رفتند. Word number 15 mobile یک اسم هست به معنای متحرک. This is not permanently in one place and can be moved easily and quickly. که مترادفاش برابر هستن با کلماتی مثل movable, not fixed و transportable. به عنوان مثال He has a weight problem and is not very mobile. یعنی او مشکل وزن دارد و تحرک زیادی ندارد. Word number 16 oral یک صفت هست به معنای شفاهی. Spoken rather than written که مترادفاش برابر هستن با کلمات spoken, verbal و by mouth. به عنوان مثال He took a test of both oral and written French. یعنی او در آزمون شفاهی و کتبی زبان فرانسه شرکت کرد. Word number 17 portable یک صفت هست به معنای قابل حمل. Able to be carried or moved easily. به عنوان مثال The good thing about the computer is that it's portable. یعنی خوبی این رایانه این است که اون قابل حمل است. در بررسی کلمات همخواننده پورتبل همونطور که میبینید این کلمه ریشه فعلی و یا قیدی نداره. حالت اسمیش برابر هست با کلمه portability به معنای قابلیت حمل هستش و خود پورتبل هم که صفت هست. Word number 18 refrigerator یک اسم هست به معنای یخچال. A large piece of electrical equipment used for keeping food and drink cool. به عنوان مثال This dessert can be served straight from the refrigerator. یعنی این دسر را میتوان مستقیما از یخچال سرو کرد. در بررسی کلمات همخانواده refrigerator همونطور که میبینید ریشه فعلیش برابر هست با کلمه refrigerate به معنای منجمد کردن، سرد کردن هستش. و ما 2 اسم براش داریم. refrigeration به معنای سردسازی و refrigerator هم به معنای یخچال. در حالت صفتی هم کلمه refrigerated رو داریم. کلمه refrigerated به معنای سرد شده هستش و این کلمه ریشه قیدی رو نداره. Word number 19 scan یک فعل هست به معنای اسکن کردن. To use a piece of equipment that passes an electrical beam over something. To take a picture of what is inside. به عنوان مثال This software is able to scan every photo. یعنی
این نرم افزار قادر است هر عکسی را اسکن کند. در بررسی کلمات همخانواده اسکن همونطور که می‌بینید در حالت فعلی خود کلمه اسکن رو داریم به معنی اسکن کردن. در حالت اسمی ما دو تا اسم براش داریم. کلمه اول اسکن که خب خود در حقیقت اسم اسکن هست و در کلمه دوم کلمه اسکنر رو داریم به معنی دستگاه اسکن. و در حالت صفتی هم کلمه اسکند رو داریم به معنای اسکن شده. و این کلمه هیچ ریشه قیدی رو نداره. Word number 20. Software. یک اسم هست به معنای نرم افزار. تعریف انگلیسیش هم برابر هست با The sets of programs that tell a computer how to do a particular job. به عنوان مثال Will the software run on any machine؟ یعنی آیا نرم افزار روی هر ماشینی اجرا می شود؟ Word number 21. Spark. یک فعل هست به معنای برانگیختن یا باعث چیزی شدن که معادل انگلیسیش برابر هست با to cause something to start or develop especially suddenly که مترادفاش کلماتی مانند start, launch و set in motion هستند. به عنوان مثال Winds brought down power lines sparking a fire. یعنی باد خود برق را پایین آورد و باعث آتش سوزی شد. Word number 22. Tablet. یک اسم هست به معنای لوح و یا کتیبه. البته تبلت ممکنه شما به معنی قرص هم شنیده باشیدش ولی خب چیزی که توی این درس مورد استفاده قرار گرفته معنی لوح یا کتیبه هستش. A pad of paper for writing on. به عنوان مثال People used to write on tablets in the past. یعنی مردم در گذشته روی لوح‌ها می نوشتند. Word number 23. Trek. یک اسم هست به معنای سفر. حالا این سفر میتونه یک سفر پیاده روی یا یک سفر طولانی هم ترجمه بشه. A long hard walk lasting several days or weeks, especially in the mountains. که مترادف این کلمه برابر هستند با journey, long trip و voyage. به عنوان مثال I really hate long treks. یعنی من واقعا از سفرهای طولانی متنفرم. Word number 24. Viable. یک صفت هست به معنای عملی و یا ممکن. Able to be done or worth doing. به عنوان مثال There is no viable alternative. یعنی هیچ جایگزین عملی یا ممکنی وجود ندارد. در بررسی کلمات همخواننده viable هم همونطور که میبینید این کلمه ریشه فعلی نداره. حالت اسمیش برابر هست با کلمه viability به معنی زیست پذیری. در حالت صفت خودش کلمه viable هست به معنی ممکن و در حالت قیدی هم کلمه viably رو داریم. viably به معنی به صورت ممکن. A nudge in the right direction. یعنی یک تلنگر در مسیر درست. Freedom, independence, choice, these are all good things, right? آزادی، استقلال، انتخاب، همه اینها چیزهای خوبی هستند. درسته؟ Some might even argue that these are basic human rights. برخی ممکن است که حتی استدلال کنند که اینها حقوق اولیه بشر هستند. And that having laws that dictate behavior clashes with our right to choose for ourselves. و dاشتن قوانینی که رفتاری رو به ما دیکته کنند با حق ما برای انتخاب برای خودمان مغایرت دارد. But is there such a thing as too much choice? آیا چیزی به نام انتخاب بیش از حد وجود دارد؟ Yes, some say. بله، برخی میگویند. Being free and independent requires us to make choices. And sometimes those choices can be difficult. آزاد بودن و مستقل بودن نیازمند انتخاب کردن هست. و بعضی وقتا این انتخاب ها می توانند سخت باشند. Let's say you've decided you want to eat more healthfully. بیایید فرض کنیم که شما تصمیم گرفته اید که می خواهید غذای سالم تری بخورید. You've read books, blogs, and magazine articles about healthy diets and listened to news reports about what is and isn't good for you. شما کتاب‌ها، بلاگ‌ها و مقاله‌های مجله‌ای را درباره رژیم سلامتی خوانده اید و همچنین به گزارش‌های خبری در مورد اینکه چه چیزی برای شما خوب هست و چه چیزی خوب نیست رو گوش کرده اید. However, you don't have time to carefully plan menus for meals or read food labels at the supermarkets.
با این وجود شما زمان کافی ندارید که برای منوی غذایی با دقت برنامه‌ریزی کنید یا حتی لیبل های غذا در سوپرمارکت رو بخونید. Since you really are committed to a healthier lifestyle, a little help would come in handy, wouldn't it? از آنجا که شما واقعاً متعهد به یک سبک زندگی سالمتر هستید، یک مقدار کمک کوچک مفید خواهد بود، مگر نه؟ This is where a choice architect can help relieve some of the burden of doing it all yourself. ما اینجا choice architect رو بگم خدمتتون که در حقیقت این کلمه به افرادی اطلاق میشه که طراح انتخاب هستند و اینجاست که افراد طراح انتخاب میتونن به شما کمک کنند که مقداری از بار انجام اون به وسیله خودتون رو کم بکنن. Choice architects are people who organize the context in which consumers make decisions. که میگه این طراحای انتخاب افرادی هستند که زمینه هایی را سازماندهی میکنند که در آن مشتری ها تصمیم گیری میکنند. For example, the person who decides the layout of your local supermarkets, including which shelf the peanut butter goes on and how the oranges are stacked, is a choice architect. برای مثال، شخصی که تصمیم میگیرد که طرح‌بندی سوپرمارکت محلی چگونه باشد، که شامل قفسه های کره بادوم زمینی هست که کجا قرار بگیره و اینکه چطور پرتقال ها روی هم چیده بشند، کار یک طراح انتخاب است. So is the person who organizes where the salad and dessert bars are in your school or work cafeteria. بنابراین همین شخص است که سازماندهی می کند که سالاد و بارهای دسر کجا در مدرسه شما یا در کافتریای محل کار شما قرار بگیرند. And believe it or not, the arrangements they adopt will influence the selections you make, according to Richard Thaler and Cass Sunstein, professors at the University of Chicago. و باور کنید یا نکنید، چینشی که آنها انجام میدهند یا قبول میکنند تأثیر میذاره به انتخاب‌هایی که شما انجام میدید. مطابق آقای ریچارد تالر و کاس سانستین، پروفسورهای دانشگاه شیکاگو. Thaler and Sunstein say that governments don't have to impose healthier lifestyles through laws. تالر و سانستین میگن که دولت‌ها نباید تحمیل کنند سبک زندگی سالم رو از طریق قوانین. For example, smoking bans and trans fat boycotts. به عنوان مثال، منع سیگار کشیدن و بایکوت روغن ترانس شده. Rather, they say that if given an environment created by a choice architect, در عوض اونها میگن اگر یک محیطی به وجود بیاد توسط یک طراح انتخاب، one that encourages us to choose what is best، کسی که ما رو تشویق بکند که انتخاب بکنیم چیزی را که بهترین است،